سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه نتایج پژوهشی جدید حاکی از ترکیب موجود در عصاره هسته انگور رو که در از بین بردن یافته‌های سرطان مؤثر ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. محققان مرکز سرطان دانشگاه کلرادو پس از آنکه عصاره هسته انگور رو از نظر خواص ضد سرطانی و مصرف اون در 10 سال اخیر مورد بررسی قرار دادند و نتایج به دست آمده رو تحلیل کردند، متوجه شدند اگرچه نتایج پژوهش قبلی این گروه ثابت کرده بود این عصاره اثراتی در از بین بردن یافته‌های سرطانی داره، اما هنوز به خوبی معلوم نیست کدام عنصر در عصاره هسته انگور سبب مرگ سلول‌های سرطانی میشه. ترکیب طبیعی عصاره هسته انگور آمیزه‌ای مرکب از پولوفنول هاست، اما تاکنون به آن جزء فعال زیستی عصاره هسته انگور که بر یافته‌های سرطانی تأثیر دارد آگاهی وجود نداشته. با این حال در این بررسی پژوهشگران کشف کردند که یک جزء عصاره هسته انگور موسوم به B2G2 علیه یافته‌های سرطانی بسیار فعاله. محققان اظهار داشتند که جدا کردن این ترکیب از عصاره هسته انگور بسیار پرهزینه است و وقت زیادی رو لازم داره. به این دلیل گروه مذکور تصمیم گرفتند به جای تهیه B2G2 از عصاره هسته انگور آن را سنتز کنند. در بررسی انتشار یافته‌های جزئیات نحوه سنتز کردن 1 گرم از ترکیب ذکر شده که بسیار سریعتر از به دست آوردن این ترکیب از عصاره هسته انگور بوده و این روش نیز بسیار پرهزینه است. در گذشته همین گروه فعالیت ضد سرطانی مشابه عصاره هسته انگور را ثابت کرده بودند، ولی اکنون مشخص است که فعالترین جزء زیستی این ترکیب B2G2 است که میتوان آن را به مقادیری سنتز کرد تا بتوان مشروع مکانیسم مرگ در یافته‌های سرطانی رو بررسی کرد. به عنوان بخشی از این بررسی این گروه پژوهشی ترکیب سنتز شده B2G2 رو بر یافته‌های سرطان پروستات انسان تأثیر داده و آزمودند و مشخص شد این ترکیب سبب الغای مرگ سلول سرطانی یا آپوپتوز می شود، ولی به معنای آن است که انسان به درک آثار احتمالی و مکانیسم اجزای فعال GSE که علیه یافته‌های سرطانی مؤثرند نزدیکتر شدند. جدا کردن و سنتز B2G2 گامی مهم است، زیرا اکنون به توان انجام تجارت بیشتر با ترکیب خالص نائل آمدند. این بررسی که هنوز در آزمایشگاه ادامه داره بر درک انسان در مورد مکانیسم اثر B2G2 افزوده و به انجام بررسی‌های پیش‌بالینی و بالینی در آینده کمک میکنه. آثار مثبت ترکیبات انگور علیه انسان در نتایج سایر پژوهش‌ها نیز گزارش شده. به گفته محققان در اوایل سال جاری طی یک بررسی گزارش شده که ترکیب موجود در پوست انگور در درمان بعضی سرطان‌ها هم مؤثره و نتیجه یک بررسی دیگر حاکی از اون بود که عصاره هسته انگور در درمان سرطان کولوکتان هم مؤثره. همچنین محققان نشان میدن که 3 ماده زردچوبه انگور قرمز و سیب ترکیباتی هستند که از ابتلا به بیماری سرطان پروستات و درمان اون کمک میکنند. محققین برای یافتن ترکیب مؤثر موجود در این 3 ماده آزمایشاتی بر روی موش‌ها انجام دادند و نتیجه این آزمایشات این بود که ماده مؤثر موجود در سیب یا همون اسید اورسولیک که در پوست سیب یافت میشه، رسوراترول ماده مؤثر موجود در انگور قرمز و انواع توت‌ها و همونطور که گفته شد کرکمین موجود در مؤثر بوده. وقتی این 3 ماده با هم ترکیب می شوند مانع از جذب گلوتامین توسط سلول‌های سرطانی میشن و رشد سلول‌های سرطانی کمتر میشه. سلول‌های سرطانی پروستات برای رشد به اسید آمینه گلوتامین نیاز دارند و اگر نتوانند این اسید آمینه رو جذب کنند گرسنه میمانند و در نهایت از بین میروند. اطلاعات و نتایج یافته شده از این تحقیقات نوین بخشی از یک راهکار برای پیشگیری و درمان سرطان پروستاته. این مواد مغذی که خاصیت ضد سرطانی خیلی قوی داره به آسانی در دسترس هستند، ولی برای تاثیرگذاری این مواد بر سلول‌های سرطانی باید با غلظت بالا استفاده بشود. همینطور محققان و دانشمندان در دانشگاه کره عصاره هسته انگور رو یک روش درمانی جدید برای سرطان پروستات اعلام کردند
در مطالعه جدیدی که اخیراً در مجله غذایی دارویی منتشر شده، محققان چندین فعالیت ضد سرطانی خاص عصاره هسته انگور رو شناسایی کردند. یافته‌ها ثابت می‌کنه که انگور به مبارزه با سرطان پروستات کمک می‌کنه. همینطور یکی از یافته‌ها این بود که عصاره هسته انگور به طور قابل توجهی استیلاسیون هیستون رو مهار میکنه که این یک فرایند بیولوژیکی پیچیده است که با سرطان پروستات ارتباط داشته و حدود 30% خطر ابتلا به این سرطان رو در اشخاص کاهش داده. محققان همینطور ثابت کردند که عصاره هسته انگور رشد سلول‌های سرطانی رو کاهش داده و از رشد سلول‌های سرطانی پروستات انسانی وابسته به آندروژن هم جلوگیری میکنه. در مورد اسید گالیک، یک جزء فعال عصاره هسته انگور، تحقیقاتی رو به انجام رساندند. آزمایش‌هایی رو بر روی موش‌هایی که مبتلا به سرطان پروستات بودند آزمایش کردند و در پایان اسید گالیک رشد سلول‌های سرطانی پروستات رو مهار کرد و در هر دو گروه از موش‌هایی که تحت درمان قرار داشتند باعث بهبودی نسبی گردید. به طور کلی تعدادی از یافته‌های تحقیقاتی نشان دادند که چگونه عصاره هسته انگور میتونه به منجر به مرگ سلولی سرطان پروستات و آتروفی سلولی بشه و همچنین از رشد و گسترش سرطان پروستات جلوگیری کنه. در آخرین مطالعه‌ای که در دانشگاه کره انجام شده، محققان به این نتیجه رسیدند که عصاره هسته انگور دارای مزایای درمانی در برابر سرطان پروستاته. همینطور عصاره هسته انگور به راحتی به صورت قرص، کپسول و مایع در مواد غذایی بهداشتی و فروشگاه‌های آنلاین در دسترس می‌باشه و بسیاری از مردم اون رو به عنوان یک مکمل غذایی مصرف می‌کنند که حاوی آنتی اکسیدان و به کاهش التهاب و کاهش فشار کمک شایانی میکنه. همینطور مصرف 150 میلی گرم عصاره هسته انگور 2 بار در روز به مدت 1 سال میتونه پیشرفت بیماری رو کندتر بکنه. هرچه این دوره طولانی تر باشه، مدت زمان رشد سرطان پروستات 2 برابر کاهش خواهد یافت و باعث سرکوب هورمون‌های عاملسازی سرطان پروستات میشه. همچنین در آزمایش دیگری که بر روی 30 مرد انجام شد، هدف کاهش PSA یا سطح هورمون آنتیژن بود. در پایان باید گفت که عصاره هسته انگور سرشار از آنتی اکسیدان‌ها، بیوفلوئیدها و ترکیبات فعالن که همگی اونها دشمن سلول‌های سرطانی بوده و با اونها مقابله می‌کنند و آنچه که موجب حیرت و شگفتی محققان شده است این است که عصاره هسته انگور به طور همزمان تومورهای بدخیم سرطانی رو به میزان 67% کاهش دادند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان و عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.